جماعت‌گرایی آنارشیستی، مقدمه پدیدارشناسی و جماعت‌گرایی که فکر کنم این دفعه دیگه حق داشته باشم بگم آقای دکتر مریزاده قصد کنن همراستا با آقای دکتر دیباج در واقع مفهوم دولت لیبرالیسم رو به چالش بکشن و به نگاه پدیدارشناسی مسئله دولت موضوع از جنبه دیگه ای مطرح کنن. در خدمت هستم. همونطوری که گفتن عنوان بحث من هست جماعت‌گرایی آنارشیستی، مقدمه پدیدارشناسی و جماعت‌گرایی. این که امروز میخوام در باید صحبت کنم وجه به قول دوستان سیاسی تر شده و تاریخمند شده همه اون مباحثی که توی 2 سال گذشته سعی کردم به بهانه‌های مختلف درباره‌شون صحبت کنم. کاری که می‌کنم اینه که کاری که میکنم یعنی کاری که سعی میکنم از این طریق انجام میشه که یک صورتبندی خاصی یا روایت خاص خودم از آنارشیسم سعی میکنم ارائه بدم برای شما. بعد از اون این صورتبندی خاص رو در ارتباط با 2 مفهوم کانستیتوئنت پاور و کانستیتوشن چیز میکنم، توضیح میدم. درباره اینکه جماعت‌گرایی چه نسبتی با آنارشیسم و این 2 مفهوم یا این تمایز مفهومی برقرار کنه صحبت میکنم و در نهایت راه حل مفهومی پیشنهادی خودم رو تحت عنوان پدیدارشناسی جماعت‌گرایی آنارشیستی یا آنارشیسم جماعت‌گرایی پدیدارشناسی ارائه میکنم. همونطور که احتمالاً انتظار دارید بحث من درباره سیاست هست. قبل از اینکه بحثم رو ادامه بدم باید مشخص کنم که منظورم از این که بحثم درباره سیاست چیه. وقتی میگم بحثم درباره سیاست مشخصاً منظورم اینه که درباره مفهوم قدرت مؤسس و عناصر مربوط به اون دارم صحبت انتخاب کردن آنارشیسم به عنوان یکی از عناصر مفهومی به کار گرفته شده توی این سخنرانی صرفاً به خاطر علاقه شخصی من که از پیش از شروع دانشگاه توی من درست شده به آنارشیسم نیست، بلکه به خاطر کارکرد مفهومیه که آنارشیسم به اون معنی که عرض می‌کنم خدمتتون در صورتبندی نهایی که از مفهوم سیاست ارائه می‌کنم خواهد داشت. شما ممکنه بدونید که آنارشیسم تقریباً از در جریان انقلاب فرانسه برای اولین بار کارکردهایی یا کاربردهای سیاسی رو تجربه می‌کنه، یعنی مفاهیم مثل آنارشیسم، آنارشیست‌ها و آنارشی در جهان. در جریان انقلاب فرانسه به روایت جورج روتکار آنارشیسم در مقام یا به عنوان یک فحش لعن سیاسی به کار برده میشه، چه اون جایی که بریسو دشمنان خودش رو باهاش خطاب میکنه، چه وقتی که دیرکتوار ژاکومن‌ها رو با استفاده از مفهوم آنارشیسم با فحش و لعن نفری از همون دوران انقلاب فرانسه به بعد همواره چه بین مردم عادی چه بین منتقدان فرهیخته‌تر حتی دانشگاهیان سیاست خونده آنارشیسم و آنارشیست‌ها موجودات نخواستنی، منفور، لعن شده، انسان‌های خشن، شورشی‌هایی که دستشون به خون و انواع جنایت آلوده است به عنوان همچین موجوداتی شناخته شده.
اولین نمونه های استفاده مثبت از آنارشیسم و مفهوم آنارشیسم دوباره توی فرانسه قابل شناساییه. وقتی ژوزف پیر پرودون، اگر اسمش رو درست بگم، در حدود سال 1800 در یه جایی توی 1800 خودش رو با افتخار آنارشیست در 1840 پرودون بدون اینکه دچار تردید بشه و با استفاده یعنی و در جریان تلاشش برای پاسخ دادن به این پرسش که کیه اعلام میکنه که آنارشیسته. پرودون برای جواب دادن به این پرسش از این مسئله حرکت میکنه. میگه که شما ممکنه که از من بپرسید که حکومت مطلوب چیه. وقتی میخواد به این سوال جواب بده میگه که من رپابلیکن نیستم، دموکرات نیستم، چیم؟ آنارشیستم. بعد از این استفاده پرودون تا امروز همواره هر شکلی از بحث درباره آنارشیسم با تلاش برای پاسخ دادن به چیستی وضعیت مطلوب هم پیوند بوده. یعنی همواره از آنارشیست ها پرسیده شده که اگر دولت نه پس چی؟ تلاش که آنارشیست ها برای جواب دادن به این پاسخ به این پرسش انجام دادن، اونا رو توی یه دام گفتمانی انداخته. من به این دام گفتمانی میگم دام کانستیتوشنال که حالا بعدم توضیحش میدم. اصولا تلاش برای پاسخ دادن به چیستی وضع مطلوب از طرف یک آنارشیست متناقض نما، غیر ضروری و به یه معنا اشتباه. به خاطر اینکه هیچ آنارشیستی نمیتونه درباره یک وضع مستقر مطلوب چیز معناداری بگه. هیچ وضع مستقر مطلوبی از یک منظر آنارشیستی وجود نداره. هرچند همه تقسیم بندی هایی که در بین آنارشیست های متفاوت وجود داره، آنارکوکومونیست، آنارشیست نمیدونم فردگرا، آنارشیست هرچی، به خاطر یا به اعتبار همین تلاش برای پاسخ دادن به همین سوالی که به وجود اومد. آنارشیست ها علیرغم تفاوتی که با هم دارن، تفاوتی که مسئول همون تلاش برای پاسخ دادن به اون پرسشه، در یک چیز اساسی با هم دیگه اشتراک نظر دارن. اشتراک نظر بنیادین همه آنارشیست ها در ضرورت یک جور عمل تأسیسی مبتنی بر مردم در مقابل نظم مستقر. این چیزی که همه آنارشیست ها دربارش توافق دارن. چه این عمل تأسیسی یه جور تعاونی نمیدونم کمونیستی باشه، چه عمل ایگوهای مستقل از همدیگه برخوردار باشه، چه حالا گونه‌های مختلفی از عمل مستقیم که آنارشیست‌های آشوب طلب تبدیل کردن. چه چیزی باعث میشه که بدیم این فهم از آنارشیسم با سیاست رابطه برقرار میکنه؟ برای که بتونیم اینو مشخص بکنیم باید به مفهوم پولیتئیا یا سیاست در یونان باستان بریم. پولیتئیا اصولاً سه معنای متفاوت داره در جهان باستان. یکی از اون معانی تأسیسه. یکی از اون معانی عمل در مقام شهروندی پلیس و معنای سوم کانستیتوشن. اما کانستیتوشن نه به معنای قانون، سند، وضع مستقل یا چیزی مثل این. کانستیتوشن به معنای بنیانی که شهر بر اون پایه گذاشته شده، یک جور شیوه زیست، نوعی از حیات.
این معنای یونانی از پولیتئیا یا سیاست به فارسی به عنوان سیاست مدینه یا مدنیه برگردونده شده بود. آقای دکتر منوچهری اخیراً توی 13مین نشست سالیانه انجمن علوم سیاسی مقاله‌ای رو با استفاده از این مفهوم ارائه کرده بودن که تو پدیدارشناختی هم از مقاله دو ارزشی هست. در جهان جدید ما با یک جور تغییر در صورتبندی مفهوم پولیتئیا در مقام کانستیتوشن مواجهیم. صورتبندی جدیدی که در جهان جدید از این مفهوم میشه تحت تاثیر باز تفسیرهای کارمنیستی از مفهوم بودنی ساورجینیتی قرار داره. در این باز تفسیرها کانستیتوشن از بنیانی که شهر بر بنیان گذاشته شده به سند، قانون، وضع مستقر تغییر شکل میده. در جریان این تغییر شکل نظریه‌های کانستیتوشنال ایجاد میشن. نظریه‌های کانستیتوشنال عموماً به دنبال توضیح دادن اتوریته نهایی دولت یا حکومت هستند. برای همینه که وقتی یه آنارشیست از ضرورت نفی برسازنده صحبت میکنه بهش میگن که اگر دولت نباشه چه اتفاقی میفته، یعنی اگر وضع مستقر نباشه چه اتفاقی میفته. چرا؟ به خاطر اینکه سیاسی بودن یا سیاست یا امکان سیاست با وجود داشتن یک وضع مستقر قانونی این همان پنداشته شده در این تغییر. در این نظریه ها چیزایی که دارم میگم خیلی جالبه که هم عناصری از مسائل دکتر دیواجو داره، هم عناصری از مسائل دکتر مونی. در این نظریه ها ما با دو تا مسئله خیلی مهم مواجهیم. یکی اینه که بر اساس نظریه های کانستیتوشنال مبتنی بر مفهوم ساورجینیتی یک جور منبع قایی اتوریته سیاسی به رسمیت شناخته شده و اسم اون رو مردم گذاشتن یا دکتر فرمودن و به یک نام هم تبدیل شده، همونطوری که دوباره دکتر فرمودن و به نام این مردم حکومت اتفاق افتاد. مسئله دوم اینه که کانستیتوشن یک چیز خلق شده در نظر گرفته شده، چیزی که نبوده و الان خلق شده، وضع طبیعی، وضع مدنی، دولت پیشا و همیشه هم این وضع میشه از طریق مثلا قرارداد یا شکلی از قرارداد. در اثر یعنی تحت تاثیر این دوتا فاکتور جدید دو تا اتفاق برای مفهوم حاکمیت میفته. یعنی دو فهم از حاکمیت ظهور پیدا میکنه. حاکمیت فردی یا شخصی که مختص حاکمه که آقای دکتر گفتن حکومت میکنند به نامه. شخص حاکم میتونه پادشاه باشه، میتونه گروهی از نخبگان سیاسی انتخاب شده باشه، میتونه هر شکلی باشه. پس حاکمیت فردی یا شخصی که مختص به حاکمه و حاکمیت واقعی که از آن مردم. این دو تا مسئله رو در کنار این واقعیت قرار بدید که در نظریه های کانستیتوشنال دوباره مردم از توانایی حکومت کردن برخوردار نیستن. یعنی مردم نمیتواند حکومت کنند، یا باید به نام حکومت کرد
یا حکومت کردن مردم باید توسط مجموعی از نهادهای ساخته شده وساطت بشه. این نهادهای ساخته شده یا این سازمانی که حکومت مردم رو عینی میکنه چیا هست؟ نهادهای حکومت هست. نه قوه قضاییه، قوه مجریه، قوه قانونگذار، پارلمان، همین تو ساختار مختلف حکومت شکل‌های متفاوتی. یه اتفاق دیگه توی نظریه‌های کانستیتوشنال مدرن میفته و اون اینه که قدرت تأسیسی یا کانستیتوشنال پاور اولیه‌ای که از آن مردمه و به اعتبار اون هست که میگیم مردم حاکم هستن یا از حاکمیت برخوردارن یا حق واقعی حاکمیت دارن، ازش مشروعیت زدایی میشه و به عنوان امر نخواستنی شناسایی میشه. توی لاک همین وضعه، توی هابز همین وضعه و توی همه گونه‌های مختلفی از نظریه قرارداد همین اتفاق میفته. هیچ گناهی بزرگتر از شورش الهی قرارداد اولیه وجود نداره. حتی وقتی لاک شکلی از امکان شورش با شرایطی ممکنه به دست بیاد، این دوباره برای برگردوندن وضعیتیه که قرارداد ایجاد کرده، برای تأسیس دوباره نیست. پس در نظریه کانستیتوشنال قدرت تأسیسی مشروعیت زدا میشه، به عنوان هیولا معرفی میشه و در نتیجه مردم به نیشن تبدیل میشه. مردم در مقام یک مفهوم سیاسی به نیشن در مقام یک مفهوم حقوقی تبدیل میشه. در اینجا حقوق بر سیاست حاکم میشه و بعد به شما میگن که در دموکراسی مردم حکومت نمی کنند. دموکراسی حکومت مردم بر مردم نیست، حکومت قانونه. خب در بین همه یک همین صحبت هم طولانی شد، سعی می‌کنم که زودتر بخش پایانی بحثم بگم. در بین همه این گونه‌های مختلف از نظریه‌های کانستیتوشنال مدرن، جماعتگراها تلاش بیشتری داشتن برای اینکه یا امکان تئوریک بیشتری برای این به ما میدن که هنوز مردم رو حفظ کنیم، مردم در مقام کامیونیتی. اما نظریه‌های جماعتگرا سه تا ایراد یا بحران تئوریک اساسی دارن که شناسایی اونا باعث میشه که بتونیم یه جور جماعتگرایی سیاسی داشته باشیم به معنای خاصی. من اول پیش‌فرض‌های اساسی جماعتگرایی رو بگم و بگم که هر کدوم از اینا چطور به اون بحرانی که مد نظرمه منتهی میشه. بحث جماعتگرایی، اولا انسان‌ها به طور اصولی به یکدیگر پیوستند. دوما امکان تصور کردن خودهای مستقل از اهداف و غایت‌هاشون وجود نداره. یعنی خود همواره یک هستی متصل به اهداف و غایت‌هاش، یا به عبارت بهتر این نقش‌های افراد هستن که تا اندازه‌ای چی بودنشون یا چیستیشون رو معلوم می‌کنه. مسئله بعدی درباره جماعتگرایی اینه که به عنوان اعضای جنبش، شهروندان یک ملت یا نمیدونم طرفداران یک دعوت خاص، ماجرای زندگی هر کدوم از افرادی که تو جماعتگرایی در نظر گرفته میشه همواره درون داستان اون جماعتی که بهش تعلق دارن اتفاق میفته. یعنی هیچ کس داستانی بیرون از جماعتی که بهش تعلق داره نداره. سه تا بحران یا سه تا ایراد توی این سه تا پیش‌فرض جماعتگرایی وجود داره. یکی از اونها که مهمترینشونه و به معنی مادر همه اون
دوتای دیگه است. دعاوی بی‌پایه درباره طبیعت خوده. دو تا بحران دیگه هم هست که مسئول اینن. پیوند مفقود بین سوبژکتیویته و خیره و مسئله آخر نامعلوم بودن اینه که اصلا این جماعت چیه. همونطوری که پیشتر گفتم توی جماعتگرایی امکان تصور خود مستقل و جدای از پیوندها، نقش‌ها و ارزش و اون جماعت‌ها و گروهایی که بهش تعلق داره وجود نداره. در واقع خود یک مصنوع اجتماعی برساخته شده است که در بیرون از اون جماعتی که بهش تعلق داره فاقد هستیه، یعنی فاقد حدودیه که باعث بشه یا به ما امکان بده که بتونیم نشونش بدیم. در نتیجه در جماعتگرایی خود از بین میره، خود در جمع مستحیل میشه، سلفی وجود نداره دیگه. یا بعضی از نظر بعضی از جماعتگراها خود یه هستی متافیزیکال پیدا میکنه. یعنی دو تا نتیجه داره این، یعنی دو تا پیامد داره این ایراد جماعتگرایی. یکی اینه که خود مستحیل میشه، اتفاقی که تو پست مدرنیسم میفته. یکی اینه که خود به یه هستی متافیزیکال تبدیل میشه، یعنی نمیتونیم به لحاظ تجربی توضیحش بدیم، فقط فرضش میکنیم، میگیم که خودهایی که جماعتی را تشکیل میدن و من یه سری عرض کنم خدمتتون که بهش یه سری کیفیات مثل مثلا دوم که عرض کردم پیوند مفقود میان بین سوبژکتیویته و خیر. اینی که ما بگیم خود ضرورتاً و به لحاظ هستی شناختی یا حالا هر چیزی درون جماعت قرار داره ضرورتاً متضمن این نیست که هر کدوم از این خودهای درون جماعت شر یا زیان دیگری رو اخلاقاً برای پیشبرد خیر خودشون یا منفعت خودشون دنبال نکنن. یعنی چی؟ یعنی حتی اگر این واقعیت باشه، حتی اگر این درست باشه که من هستیم در پیوند با هستی هر کدوم از شما من پیدا میکنه، نتیجه منطقیش این نیست که من خیر خودم رو بخوام، یعنی به قیمت ضرری که به شما برسه یا شری که به متوجه شما بشه پیگیری نمی‌کنم. جماعتگرایی رو نمیتونه توضیح بده خیر بین سوبژکتیو. و مسئله بعدی اینه که جماعتگرایی نمیتونه بگه که اصلا این جماعت چجوری شکل میگیره. یعنی چی؟ یعنی اینکه جماعتگرایی توضیحی برای اینکه چرا مجموعه‌ای از افراد در کنار هم دیگه جماعت‌های متفاوتی شکل میدن نداره. اینجاست که پدیدارشناسی به کار ما میاد. بر اساس ایگولوژی هوسرلی ما میتونیم، ولی کاری که من از نه با استفاده از هوسرل، با استفاده از هگل و مانهایم و ماکس شترنر توی اون کتاب من یک ندیگران هستم توضیحش دادم. بر اساس ایگولوژی هوسرلی شما میتونید توضیح بدید که چطور امکان داره ایگو در پیوند هستی شناختی با ایگوهای دیگر در تجربه نیندیشیده و بینا سوبژکتیوش در عمل معنابخش رویاوردی بینا سوبژکتیوش جهان مشترک رو حاضر کنه و مای رو بسازه. به این ترتیب ایگولوژی هوسرلی این امکان رو وجود میاره که ایراد اول جماعتگرایی رو رفع و متوفر. دوباره بر پایه همون ایگولوژی هوسرلی بینا سوبژکتیویته
حاضر ساز جهان در کنش رویاوردی معنا بخشش امر نیک و شر رو در توی اون جریان رویاورده بین سوبژکتیو مشترکش از افق‌های متفاوت یا پرسپکتیوهای متفاوت و برای یک ما حاضر می‌سازه. در واقع خیر به ذات مفهومی، یا شاید به ذات خیلی درست نباشه، اساساً مفهوم بین سوبژکتیوه. و مسئله آخر اینه که از اونجایی که یه بین سوبژکتیویته در یک بین سوبژکتیویته رو میشه با استفاده از تجربه رویاوردی معنابخش بین سوبژکتیو توضیح داد، مبنای تئوریک برای روشن کردن چیستی این جماعت دوباره تو پدیدارشناسی برای ما فراهم میشه. بحثمو با یه جمله خیلی، یعنی یه پاراگرافی جمع میکنم که معلوم کنه که همه اینا چی. اگر از من بپذیرید که سیاست نه حقوق، سیاست چیزی نیست جز کنش تأسیسی یک مردم که جهان رو در کنار همدیگه و در محدوده افق امکانی یک بینا سوبژکتیویته‌ای که به صورت غیر تعمدی و در تاریخ خودشون تعلق بهش دارن تجربه میکنن و نمایش میذارن، اگر از من بپذیرید که سیاست کنش تأسیسی این بینا سوبژکتیویته است، اون موقع با این مسئله، یعنی اون موقع ناگزیر به اینجا میرسید که یک جور آنارشیسم اون وجه کنش تأسیسی رو در نظر میگیره، جماعتگرای وجه بینا سوبژکتیویته، اهمیت زیست جهان، کنش رویاوردی بینا سوبژکتیو و اینا رو در نظر میگیره. یک جور آنارشیسم جماعتگرای پدیدارشناختی میتونه راهگشای بنبستی باشه که ما با تئوری‌های حکومت قانون و امثال و همواره تو تاریخ معاصرمون مواجه بودیم و توی خاورمیانه باهاش مواجه. یعنی وقتی ساخت تمامیت‌خواه دولت مدرن رو از قبل برمی‌داره با قرائت‌های، چه اونو با قرائت‌های ناسیونالیستی مبتنی بر روایت‌های مختلفی هست به عنوان منبع قانون پر کنیم، چه اون ساخت تمامیت‌هایی که آقای دکتر صورتبندیش کردن با تلاش‌های برای دموکراتیک کردن فقه دوباره پر کنیم. ما دوباره با یه مسئله، با یه بحرانی مواجهیم و اونم حکومت قانون و سیاست توی کشور. حکومت قانون و سیاست که میگه مردم یک بار فلان کارو میکنن، فلان چیز رو تأسیس میکنن و بعد از اون دیگه هیچ وقت امکان فرار رفتن از کلیات اون تأسیس اولیه‌شون رو به دست نمیارن. میتونیم از سیاست دفاع کنیم و بخوایم که دوباره به سیاست برگردیم با استفاده از این ایده‌ای که تلاش کردم عرض کنم خدمتتون. ببخشید اگر خیلی طولانی صحبت کردم و ببخشید اگر این میکروفونی کم از گرد. اگه بخوام خیلی خلاصه بحث آقای رو مطرح کنم، اینه که ایشون با تعریف سیاست قدرت مؤسس، چالش و نقد نظری آنارشیست به لیبرالیسم رو مطرح کردن و تلاش آنارشیست‌ها برای پاسخ چیستی وضع مطلوب در صورت فقدان دولت یا نظم مستقر رو تله آنارشیست‌ها معرفی کردن. در واقع مسئله اصلی این همان دانستن سیاسی بودن و وجود یک نظم مستقر که نتیجه اون مشروعیت زدایی قدرت تأسیسی و پذیرش قرارداد و نتایجش هم دکتر موینی هم اشاره کردن، در واقع تبدیل شدن مردم به یک نام، به جماعتی که توانایی حکومت کردن ندارن و نیازمند نماینده هستند. برای به عنوان راه حل
ایشون با تعریف سیاست به یک کنش تأسیسی بین‌سوژگی، آنارشیسم جماعتگرای پدیدار شناختی رو این راهگشای بنبست نظریه دولت مدرن